آش مصفا بازی ریختم کی میخواد؟ بفرمایید خانم آقا سلام و درود. همونجا تشریف بیار از باقلوای تبریز. همونجا تشریف بیار. Bomba energy. I find time I hold. بفرمایید نماز آتشی بفرمایید ترشی به روغن زیتون. کره خوبه فرمایید کشیدید آقا. شیرین کنندش با جوانه گندمه. حس کنید کار ما. نه عزیزم. عالیه تنش.
فرما و نار تازه